ما یه روزی تصمیم گرفتیم مهاجرت کنیم و کردیم، اما این نکات رو که میخوایم بهتون بگیم و نمیدونستیم که اگه میدونستیم قطعا شرایط متفاوت‌تری رو میتونستیم تجربه کنیم. توی این ویدیو با ما همراه باشید با 7 تا تجربه مهاجرتی برای مهاجرت با کمترین اشتباه. سلام. من فرناز. من مانیم. به مینیمال شیپ شو خوش اومدید. یک بررسی محیطی که قراره به اونجا مهاجرت بکنیم. این نکته به ما این پوان رو میده که بار کمتر داشته باشیم، آسایش روانی بیشتر داشته باشیم. حالا چطوری؟ کاری که ما باید بکنیم اینه که ما باید یه سری المانا رو بچینیم کنار هم دیگه. مثلا اینکه ما تو چه فصلی میخوایم بریم، اینکه اصلا امکان برگشت و رفت و آمد داریم یا نداریم، اینکه اونجا قرار چه شغلی داشته باشیم، اینکه مهاجرتمون دائمه یا موقت، دانشجویی. همه اینا المانایی هستن که باید بررسی بشن. مثلا اونجا امکان خرید چه نوع خورد و خوراکی وجود داره. دیگه الان همه چی آنلاین شده، کاملا میشه با یه سرچ ساده پیدا کرد. اصلا قراره بریم اونجا کدوم محله رو انتخاب بکنیم، اینا رو همه رو آنلاین میشه بررسی کرد. توی اون محله چه مارکتی وجود داره، مثلا مارکت ایرانی که مد نظر منه برای اینکه فلان خوراکی رو بتونم از اونجا بخرم که دیگه با خودم از ایران حمل و نقلش نکنم، کجای اون محله است، چقدر فاصله داره با اون محله. همه اینا رو میشه بررسی کرد. بررسی محیط به ما بسیار کمک میکنه که آسایش روانی بهتر و بیشتری قبل از سفر داشته باشیم. بیشتر بار فکری ما رو ازمون میگیره دیگه. وقتی میرسیم به اون نقطه‌ای که داریم بهش مهاجرت میکنیم، خیلی از مسائل حل شده. خیلی از مسائل، چون خود مسئله مهاجرت یه وقتایی یه چیز میتونه اجباری باشه، میتونه چیز دردناکی شاید باشه، تغییر ناخواسته‌ای باشه، تغییری باشه که ما نمیخوایم انجامش بدیم، ولی شاید به خاطر شرایطی که وجود داره توی زندگیمون به هر دلیلی به اجبار همین اتفاق میتونه توی زندگی ما بیفته. حالا با این اجبار مواجه شدن اگر یه ذره آگاهانه تر باشه، خیلی شاید بتونه اون بار روانی رو یه ذره نرمترش بکنه، یه ذره کمترش بکنه و یه ذره مواجهه رو راحت‌تر بکنه. انقدر فشار روانی توی مسئله مهاجرت وجود داره که به نظرم ما تا جایی که میتونیم باید اینا رو کمتر بکنیم تا جایی که امکان داره، تا حداقل اون اصل کاریا بمونن بالا که برسیم به اونا. من فکر میکنم بررسی محیط توی یه سری چیزای خیلی کلیدی ولی کوچولو میتونه کمکمون کنه. در واقع برعکس میگفتم، کوچولو ولی کلیدی میتونه کمکمون بکنه. مثلا اینکه بدونیم تو چه فصلی قراره بریم، اینکه کجا داریم میریم، باز به اینکه ما چی برمیداریم کمک میکنه. یعنی ما تصمیم بگیریم که چه چیزهایی برداریم. چون ببینید مثلا مقصد ما سردسیریه، خب برای مقصد سردسیری مثلا مثل کانادا عملا لباسای زمستونی داخل ایران به درد نمیخوره، پس بهتر از مقصد خرید بشه. پس شما وقتی دارید خب حالا یه چیزی برمی‌دارید با خودتون، اما بار نمی‌کنید با خودتون یا عالمه چیز زمستونی رو ببرید با خودتون، چون قرار اونجا بخرید، یعنی مجبورید اونجا بخرید وگرنه اصلا گرمتون نمی‌کنه. زمستونی و نالازم. آره. حالا برعکس اینم هست دیگه، مثلا مقصد گرمسیریه و اصلا زمستونش در حدی نیستش که یه کاپشن کت و کلوف با خودمون حمل و نقل بکنیم تا اونجا، و بهتره که خب این چیزا رو جایگزین بکنیم با چیزایی که مهم‌تره. و این نکته مهم‌تر هم هست که ممکنه استایلی که قرار توی مقصد بزنید با استایلی که داخل ایران دارید متفاوت باشه و اصلا پشیمون بشید از لباسایی که بردید. یعنی اونجا خب ممکنه خیلی استایلا متفاوت باشه و شما هم دوست داشته باشید یه سری استایلای مخصوص اونجا رو بزنید، نه یه سری استایلایی که داخل ایران داشتید. یه مورد دیگه که توی بررسی محیط هست اینه که همین که دائم داریم میریم یا موقت داریم میریم، اینم یه مسئله است. دائم رفتن که حالا بحثش شده است، ولی ممکنه ما الان میخوایم بریم، بعد شاید 3 ماه دیگه 4 ماه دیگه قرار برگردیم. یعنی اینو میدونیم، این برنامه‌ریزی انجام شده که قرار برم مثلا 4 ماه دیگه برگردم دوباره برم. اینم باز جزء اون بررسی در واقع نه جزء نیست. چرا دیگه که موقت غیر موقت جزء اینه که میدونی مثلا یه سری چیزا رو الان ببری، میتونی یه سری چیزا رو میتونی بذاری بعداً بیای ببری، چون میدونی که رفت آمد خواهی داشت. آره دیگه، ولی خب حالا این خیلی فکر می‌کنم توی موردهای بعدی قرار بگیریم.
2. تعلقاتتون رو اولویت بندی کنید. اصلا برای چی دارید میرید؟ برای تحصیل دارید میرید؟ برای کار دارید میرید؟ یا هر نوع مهاجرت دیگه‌ای که دارید انجام میدید تأثیر داره روی اولویت‌های شما، چیزایی که انتخاب میکنید ببرید با خودتون. مثلا میتونه یه قاب عکس باشه تعلقات شما. ممکنه ترک وطنتون ترک یک شخص هم باشه در کنارش. خب اینجا روی تعلقات شما تأثیر میذاره، روی اولویت شما تأثیر میذاره، چیزی که با خودتون میبرید یا نوع رفتنتون. اینجا باید یه شناخت درست و درمون از کاراکتر خودتون داشته باشید. یعنی بشینید با خودتون گفتگو کنید، بشینید خودتون رو یه بار بررسی بکنید، واکاوی بکنید. شما الان کی هستید؟ تعلقاتتون داخل همین ایران ممکنه از یه کشور دیگه به جای دیگه اینو ما در نظر نگرفتیم. آره ممکنه از مثلا کانادا برید مثلا ترکیه، فرق نمیکنه. اینکه شما توی همون لحظه تعلقاتتون چیه. فکر نکنید با رفتن به مقصد کاراکترتون عوض میشه. خیلی احتمالش کمه که کاراکتر واقعیتون عوض بشه. پس یه سری چیزها رو فقط با تخیلات و رویا پردازی‌ها با خودتون همراه نکنید. ببینید اونجا چه اتفاقی میفته. اونجا هم مسیر بازه براتون. حالا کاری که بهتره بکنید چیه؟ هر چی که فکر میکنید ضروریه و تعلقات جزء تعلقات شما بدون اونا نمیتونید. یعنی اونا چیزایی هستن که دیگه اینجوریه نمیتونید بدون اونا رو بشینید بنویسید روی کاغذ و نگاهشون بکنید، بررسیشون بکنید، ببینید کدوماشون میتونن باشن، نسبت به کدوماشون چه ذهنیتی دارید، واقعی نیستن، مثلا بود و نبودشون براتون چه فرقی میکنه. این بررسی اونجا به شما خیلی کمک میکنه. این آگاهی به شما کمک میکنه اینکه چجور آدمی هستین، احساساتی هستین، منطقی هستین. میدونید اینا رو همه رو باید با خودتون حلاجی کنید. خیلی لغت چیزیه ولی خب آره حلاجی کنید. خیلی کمک میکنه. و حتی قبل رفتن، یعنی یه سری از استرسای خیلی شدید مهاجرت قبلشه. بحث اضافه بارم توی این موضوع خیلی میتونه مهم باشه. ما تعلقاتمون رو وقتی بشناسیم، اولویت بندی بکنیم، خیلی از چیزایی که با خودمون برمی‌داریم میبریم هم ممکنه حذف بشن یه تعدادشون. و توی اون وضعیت استرس‌زا و آزاردهنده رد شدن از مرز، چمدون رو بریزن بیرون و این داستانایی که حتما خیلی‌ها تجربهشو داشتن، حداقل تو مسافرت‌های کوتاهی که به خارج از کشور داشتن، این مسئله خیلی اذیت کننده است توی بحبوحای اون سفر. و حالا اذیت‌هایی که قبلش شدیم تا برسیم به این نقطه‌ای که الان می‌خوایم خارج بشیم، اون لحظات آخر که می‌خوای درست حسابی خداحافظی کنی و همه اینا میره تو هم دیگه و یه چیزی جا میمونه. یهو بعد از پرواز، بعد از خروج هواپیما از فرودگاه، یهو برمیگردیم به چند دقیقه قبل که چرا گرمتر نتونستم خداحافظی کنم، کاش بیشتر مثلا مادرم رو بغل میکردم، کاش. این چیزای آزاردهنده یهو میان سراغمون و این خیلی بده. و این همه اینا تصور کنید که میتونه از یه چیزی به اسم مثلا اضافه بار تولید بشه. حالا نه که فقط این باشه، ولی خب این خیلی موثره توی این موضوع. و اینکه این نکات همشون سلسله وار به هم دیگه کمک میکنن. مثلا هم تجربه قبلی بررسی محیط، توی این تجربه بعدی یعنی تعلقات، بررسی تعلقات تاثیر خیلی بسزایی داره. این همشون با هم وصلن. اینا رو جدا از هم نبینید، سعی کنید همه رو با هم ببینید. خب بریم نکته بعدی. 3. مدیتیشن رو قبل از مهاجرت شروع کنید. شما یک تایمی طی شرایطی به دلایلی تصمیم مهاجرت میگیرید و خب این یه پروسه است. ممکنه چند ماه بعد بخواد اتفاق بیفته، یه برنامه‌ریزی چند ماهه بخواید بکنید، میخواید این برنامه‌ریزی رو یه ساله باشه، 2 هفته‌ای باشه. ولی بحثی که وجود داره این خیلی نکته مهمیه و خیلی هم کم بهش اشاره میشه. از اون لحظه‌ای که ما تصمیم به مهاجرت میگیریم، استرس ها کم کم میان سراغمون، خود به خود میان سراغمون، به خاطر مسائل حالا گذرنامه و نمیدونم دوستا، جدا شدن ها، دلایلی که ما به خاطرش داریم مهاجرت میکنیم، ممکنه دلایل بغرنجی باشن. همه اینا کم کم بیشتر و بیشتر میشه تا لحظه خروج. و حالا بعد که میرسیم اونجا، باز یه سری چالش‌های جدید هستن که باشون میخوایم روبرو بشیم. قبل از همه اینا
ما باید این کار رو انجام بدیم. این یه بایده به نظر من. چون ما قبل از اینکه مهاجرت رو انجام بدیم اگر ذهن خودمون رو تحت سلطه خودمون بگیریم و آرامش رو از قبل به خودمون تزریق بکنیم، اول اینکه پروسه رو برای خودمون راحت تر خواهیم کرد. مدیتیشن خب میدونید تاثیراتش چیه. دوم اینکه اینش مهمه، اینش خیلی مهمه. بعد از مهاجرت ممکنه انقدر پیچیده بشه یه سری چیزا ما وقت نداشته باشیم که آرامش داشته باشیم. هی قرار درگیر یه سری چیزای جدید بشیم، ممکنه 1-2 ماه اول 2-3 ماه اول چالش‌هایی داشته باشیم که استرس‌زا باشن برامون. اگر قبل از مهاجرت ما مدیتیشن کرده باشیم، آروم کرده باشیم، خودمون رو روی ذهنمون کار کرده باشیم، اونجا کمترین درگیری‌های ذهنی رو خواهیم داشت. البته پروسش اینقدر تبدیل به عادت و یه چیز روتینتون شده که دیگه نمیخواد حتی شاید وقتی هم براش بذارید و دیگه عادت دارید که انجامش بدید. آره ممکنه اصلا راهکارهایی یاد بگیرید برای مدیتیشن که توی شرایط بحرانی مثلا بشینید یه گوشه سریع یه ریلکسیشنی بکنید و خودتون رو بیارید بالا، دوباره اون روزتون رو ادامه بدید. یه سری پاکسازی‌ها، یه سری روانکاوی‌ها توی خودمون باید انجام بدیم تا توی اون مرحله با کمترین درگیری‌های ذهنی مواجه بشیم. به شناخت خودمون هم باز کمک میکنه. مثلا کسایی که درگیر اضطراب اجتماعی ان به شدت آسیب میبینن توی مهاجرت، یا کسایی که وابستگی‌های شدید دارن. وقتی که ما اینا رو قبلا توی خودمون حل کرده باشیم، حالا فقط نه با مدیتیشن، خب منظور مانی یه چیز کلی‌تر از فقط یه مدیتیشنه. یعنی ما تعریفمون از مدیتیشن یه ذره متفاوته. قبلا هم راجبش استوری و اینا گذاشتیم. متفاوته با یه مدیتیشن ساده انجام دادن با مثلا یه آهنگ و این داستانا. خیلی گسترده تره. در واقع وقتی که شما به خودآگاهی رسیده باشید، به شناخت خودتون رسیده باشید، بدونید شخصیتتون چه شکلیه، میتونید خیلی بهتر مواجه بشید با خیلی از مسائل و مشکلاتی که قراره براتون پیش بیاد. البته که همیشه هم مشکلات نیست، زیبایی ها هم هست. آره دیگه، و همونا هم قشنگتر لذت میبریم. یعنی ما ببین داریم یه سری نکات رو الان داریم میگیم که این نکات برای مواجهه راحت با مهاجرت و بالاخص برای مهاجرینی که نیاز به این محتوا دارن. کسی که اصلا مشکلی نداشته باشه ذهن اصلا نیازی نیست این ویدیو رو ببینه. ماها نیاز داریم به این محتواها، ماها نیاز داریم به دونستن اینجور تجربیات که اگر آدم مضطربی هستیم، اگر آدم پر استرسی هستیم، اگر آدم احساساتی هستیم، همه اینا به اندازش خوبه. ولی اگر هر کدوم از اینا رو مثلا کلی داریم، نیاز داریم به دونستن این محتواها، نیاز داریم به دونستن یه سری مسائل این شکلی، تجربیات این مدلی، از استفاده از تجربه های دیگران. مخصوصا الان توی این برهه‌ای که الان هستیم خیلی مهاجر زیاد شده، خیلی زیاد شده و اکثرشون هم از روی شکم سیری و دلخوشی نمیرن. برای ساخت آینده بهتر، امید بیشتر، برای ساخت آینده، برای از صفر شروع کردن که خیلی چیز سختیه واقعا. یعنی الان 30-40 ساله هایی دارن میرن، 50 ساله هایی دارن میان و بیشتر شاید که میره یه از صفر شروع کنه. اینو که گفتی من یاد اپیزود 3 پادکست فصل دوم افتادم که ما داریم تعادل رو توی فصل دوم پادکست مینی ماشین بررسی میکنیم. توی اپیزود 3 مانی یه تقریبا راهکاری رو ارائه داده توی پادکست که حتما پیشنهاد میکنم ببینید، به خاطر اینکه اون راهکاری که هست به شما کمک میکنه که با خودتون ببینید چندید و دقیقا همین چیزایی که مانی گفت، اینکه توی اونجا اون تعادل رو توی زندگی خودتون میبینید که چقدر نیست یا هست. این راهکار برای ایجاد تعادل بیشتر توی زندگیمون، تعادل بین بخشایی که تو زندگیمون هست، کار و رابطه و پول و فلان و اینجور چیزا. و یه مسئله که وجود داره، ما قبل از مهاجرت خیلی خیلی خوبه اگر امکانشو داریم، اگر شرایطشو داریم، حتما با یه متخصص در ارتباط باشیم. سر همین بحث مدیتیشن و خودشناسی و اینجور چیزاها، ببین ما باید بتونیم ضعف‌هامون رو شناسایی کنیم قبل از مواجهه با هر چیز جدیدی شاید حتی. ولی سر همین بحث مهاجرت خیلی مهمه که ما ضعف‌هامون رو شناسایی کنیم. یهو میریم اونجا با یه سری چیزای درونی روانی عجیبی روبرو میشیم که ممکنه نابودمون کنه واقعا. ضعفاتون رو، دلبستگیاتون رو، اینا رو باید شناسایی بکنید و رفعشون بکنید. چون اونجا میشکنه آدمو اینجور چیزا.
یهو دلبستگی‌های عجیب غریب، دلتنگی‌ها، میدونید، یا افسردگی‌های بعد از مهاجرت و اینا همش از اونجایی نشأت میگیره که ما ضعفامون رو نمیشناسیم، میریم اونجا با یه دورنمای اشتباه وارد محیط میشیم و یهو مواجه میشیم. اما عدم بررسی هم بازم اینا همش بررسیه دیگه. بازم برمیگردیم به همون نکته اولی. خیلی نکته مهمیه. حتی بعد از مهاجرت هم حتما اگه تونستید با یه متخصص مشاور حتما در ارتباط باشید. حتما. آره. یعنی حتی اگه فکر میکنید افسردگی ندارید هم در ارتباط باشید. خیلی مهمه. حالا اگر هزینه هاش به نظرتون مثلا بالاه، میتونید آنلاین با یه مشاور داخل ایران در ارتباط باشید. ولی حتما این کار انجام بدید. دقیقاً. چون افسردگی پنهان ما خیلی توی مهاجرین داریم. آدمه نمیدونه واقعا چرا یه چیزی مثلا درست در نمیاد، چیزی چرا پیش نمیره. چرا مهاجرت کردم، بعد از 1 سال مهاجرت همش توی خونم، نمیدونه چرا، متوجهش نیست و دوچار یه افسردگی وحشتناکیه که داره نابود میکنه اون مهاجرت رو، اهدافشو، چیزی که به خاطرش رفته. همه اینا هست دیگه. خیلی خیلی جوانب مختلفی داره. باید خیلی مواظب به این یه مورد باشید. در کنار تمام اینا حالا شما میتونید ورزش‌های مثل یوگا هم در نظر بگیرید. یوگا، شنا که اضطراب رو کاهش میدن، باعث ریلکسی بدن میشن و البته ریلکسی روان میشن. 4. قبل از مهاجرت یا در حین مهاجرت برای 2-3 ماه بعد از مهاجرت برنامه‌ریزی کنید. این برنامه‌ریزی به شما کمک میکنه که بدونید با خودتون توی 2-3 ماه آینده چندین. وقتی که رفتید بلافاصله باید چی کار بکنید. یادداشت کردن اینا خیلی باز مهمه، به خاطر اینکه ممکنه یه سری چیزا قلم بیفته زیر بار حجم یه سری کارهای اولیه که خیلی هم زیاده. ممکنه شما دارید دنبال کار میگردید، ممکنه کارهای ثبت نامتون رو دارید انجام میدید، ممکنه دارید دنبال خونه میگردید. انقدر کارا زیاد ممکنه بشه که یه سری کارهای جزئی که خیلی هم باز ممکنه تداخل ایجاد بکنه تو اون کارهای اداری مهمتون رو از بین ببره، یعنی توشون تداخل ایجاد بکنه و مثلا باعث بشه که یه سری کاراتون دیرتر پیش بره. برای همین سعی کنید مراحل و کلا این 2-3 ماه رو برنامه‌ریزی بکنید. هدف‌های کوتاه مدتتون رو مشخص بکنید. قراره تو این 2-3 ماه چه چیزی اتفاق بیفته. 2-3 ماه در واقع خیلی چیز زیادی نیست برای اینکه نتونیم پیش بینی بکنیم که قراره چه کارهایی انجام بدیم، مخصوصا بعد از مهاجرت، چون خب یه پروسه مشخصی معمولا داره. مسئله‌ای که وجود داره، ما وقتی وارد یه جای جدید میشیم، وارد یه کشور جدید میشیم، خیلی میتونه عوامل حواس پرتی زیاد باشه و به هر دلیلی خب میدونیم دیگه، ما کافیه وارد یه خونه جدید بشیم که توش چند تا آدم جدید هست. مخصوصا برای آدمای درونگرا این وحشتناکه. یه حاله انگار دور خودشون حس میکنن که اینجا کجاست و دیگه هیچی رو نمیشنن. یه اتفاق عجیبی توشون میفته و به شدت حواسشون پرت میشه و اذیت میشن سر این موضوع. حالا شما تصور کنید توی همچین فضایی هستید و یه کاغذ هم دستتونه که نوشتید که قراره الان چیکار کنم، بعدش چیکار کنم، بعد از این چیکار کنم. این فقط کمک میکنه که این ذهن سریع برگرده به حالت دیفالتش، اولویتاشو بشناسه. سریع برگرده به اون حالت اولویت‌ها رو بشناسه و بره سراغ این کارهایی که باید انجام بده. همون مثال مهمونی به نظرم خوب. وقتی وارد همچین جایی میشید و هیچ کس رو نمیشناسید، فقط کافیه بدونید که توی اون شرایط کی هستید، چرا اینجایید و این آدما کیان، کی دعوتتون کرده. خب الان یه آشنا داریم. همینطوری این عنوان‌ها، این تیترها اگه مشخص باشه، ما راحت‌تر میتونیم اون محیط رو بپذیریم. و اصولا کلا برنامه‌ریزی اینجوریه که پیش برنده است. یعنی برنامه‌ریزی به تو یه دیدی میده. نظم میده و یه دیدی میده از چیزی که قرار داشته باشی. خب مورد بعدی، مورد 5، از کاه کوه نسازید. ببینید وقتی ما مهاجرت میکنیم، وارد یه کشور جدید میشیم، غریبه ایم، کسی رو نمیشناسیم، همه چیز جدیده، همه اتفاقا نوع، رفتارها جدیده، فرهنگ جدیده، همه چی میتونه یه جایی زننده باشه، یه جایی میتونه خیلی جذاب باشه. حالا این از کاه کوه نسازیده
منفی و مثبت داره. انقدر فشار بعضی وقتا توی مهاجرت روی شخص هست، روی ما هست که کوچکترین مشکلات میتونه ما رو از هم بپاشونه و میتونه راحت ما رو نابود کنه، مخصوصا اگر کاراکتر و شخصیت حساسی داشته باشیم. اینا همون مشکلاتی هستن که ما توی کشور قبلی توی ایران که بودیم هم داشتیم. اونجا مدل دیگه‌شه و اتفاقا حل شدنی هم هست، چون شما رفتید اونجا که یه زندگی جدیدی رو شروع کنید و دارید مراحل اولیه‌اش رو طی می‌کنید. ممکنه یه سری چالش‌ها باشه که حل نشدنی به نظر برسه، ولی حل میشه. با تکیه بر مورد قبلی اگر برنامه‌ریزی و پلن دقیق داشته باشیم، هندل کردن این مشکلاتی که میتونه ازشون کوه ساخته بشه، این کاهایی که میتونه ازشون کوه ساخته بشه، راحت‌تر هم میشه. چون یه دورنمایی ساختید، این دورنماه موارد قبلی اگه چک کنیم، موارد 4 و 3 و 2 و 1 باز مرتبطه. توی این 4 تا مورد، 4-5 تا مورد یه دورنما رو داریم هی میسازیم. انگار هدف این 7 تا نکته که میخوایم بگیم اصلا کلش شاید همین باشه. هرچی واضح‌تر، هرچی مواجهه باهاش راحت‌تر، هی داریم تلاش میکنیم که این کار رو انجام بدیم باهاشون. گفتم چون فشار زیاده، ممکنه کوچکترین مشکلات برای ما بزرگ دیده بشن، یعنی بزرگ نمایی میکنه ذهن. اینو باید حواسمون باشه. ممکنه مشکلاتی که به وجود میاد خیلی کوچیک باشن، ولی تحت اون فشاری که ما هستیم بزرگ به نظر برسن و ما اگر آمادگی ذهنی نداشته باشیم همه چیو خراب کنیم. ممکنه که پیش نره، یعنی برید اونجا یهو ویزاتون مشکل براش پیش بیاد، یعنی بدترین دیگه اتفاق ممکن، پاسپورتتون رو قرار بوده شهروندی بهتون بدن ندن، یعنی دیگه بدترین اتفاق ممکن. باز هم اونجا حواستون باید باز به خودتون باشه، این اتفاقیه که افتاده. اگه راه حلی داره دنبال راه حلش بگردید با آدمای مطمئن، مثلا وکیل مطمئن. خب ولی اگر هم نشد اصلا هیچ ایرادی نداره، شما باز فرصت دارید توی زندگیتون. ما دیگه وارد زندگی جدیدمون شدیم، هر مشکلی که داره میاد به سمتمون مشکلاتیه که باید بپذیریمش. یعنی وقتی که مهاجرت کردیم شاید باید اولین کاری که بکنیم این باشه که ما مهاجرت رو بپذیریم دیگه. ما دیگه الان رفتیم به یک جای جدید، شروع کنیم به زندگی. تفاوت‌ها رو بپذیریم. آره، همه چیز دیگه باید بپذیریم. هر مشکلی که به وجود میاد جزء مشکلات زندگیمونه. انتخابش کردیم. و انتخابش کردیم. باید مواجه بشیم و به حل کردنشون فکر کنیم. پا پس نکشیم. آره دقیقاً. و تا جایی که میتونیم دنبال راه حل بگردیم و اگر راه حلی نبود خب اون راه حل است. یعنی حتی اگر راه حلی نبود اون خودش یه راه حله برای یک چیز دیگه‌ای، یک فرصت دیگه‌ای. تجربه ششم، محیط امن قبلیتون رو توی محیط جدیدتون بازسازی کنید. این مورد چرا خیلی مهمه؟ به خاطر اینکه شما توی محیط جدید ممکنه احساس امنیت نداشته باشید، ممکنه دلتنگی داشته باشید، ممکنه خیلی ترس ها به وجود بیاد. وقتی میاد محیط امن قبلی رو توی محیط جدید که حالا ناشناسه براتون، احساس امنیت نمیده، خشکه، هرچی بازسازی بکنید به روحیتون خیلی کمک میکنه که پذیرش داشته باشید. حالا این به معنی نیستش که ما محیط جدید رو نپذیریم و بیایم صرفا با یه سری چیزا بخوایم محیط قبلی رو بازسازی بکنیم و نه، ما باید اینو بپذیریم که ما مهاجرت کردیم، اینجا یه محیط جدیده، یه خونه جدیده، آدمای جدید، اینا قبلش باید بپذیریم توی خودمون و سعی نکنیم همش در حال قیاس با محیط قبلی باشیم، مگر اینکه قصد بررسی داشته باشیم. ولی اگه دیگه بررسیامون رو کردیم، الان وارد محیط جدید شدیم، اینجا محیط جدیده، ولی میتونیم با یه سری المانای خیلی کوچولو، مثل یه سری چیزایی که توی خونه‌مون حس امنیت بهمون میداده، یه گوشه‌ای واسه خودمون ساخته بودیم، گوشه قشنگ خونه‌مون رو میتونیم اونجا دوباره بازسازیش بکنیم. خیلی هم چیزای خیلی سختی هم معمولا نیست، یعنی مثلا ممکنه توی هر فردی متفاوت باشه، حتی در این حد که بالشتون رو میدونی بالشه رو با خودت ببری، مثلا نمیدونم شم همین چراغی پشت سرمونه، مثلا واسه من اینه، من اینو هر جا برم با خودم میبرم هر جا برم بزنم اینجا خونمه آره میدونی چیزای خیلی کوچولو میتونه باشه. بعد با اینا میتونید
این حس امنیت رو درونی ایجاد بکنید و حس آرامش رو به خودتون برگردونید. کم کم تبدیلش بکنید به اتاقتون، خونتون، جای امنتون و حس خوب رو ازش بگیرید تا بتونید چالش راحت تری داشته باشید. اینو درباره خوراکی ها میتونید در نظر بگیرید. ممکنه یه سری چیزا رو دوست دارید، یه سری غذاهای خاصی هستن که شاید اونجایی که میرید نیست، وجود نداره، یا یه مزه خاصیه، یه طعم خاصی عادت دارید مثلا. آره. خیلی زیاد. آره. یه دستپخت خاصیه و برای چند ماه اول این خوبه ها. حالا اون گوشه دنج، اون گوشه امن خودمون رو میتونیم همه جا با خودمون ببریم برای همیشه هم داشته باشیم، ولی یه سری چیزا دیگه برای چند ماه اول، خوراکی ها مثلا اینجور چیزا دیگه برای اینه که کم کم جدا بشیم از اون چیزی که از اون عادتایی که داشتیم، از اون چیزایی که داشتیم، تعلقاتی که داشتیم. که اینم میگم این مورد بیشتر برای کسایی که خب اون از دست دادن و اون مواجهه با جدایی از اون تعلقاتشون رو نتونستن حل و فصل کنن با خودشون، یا اینکه خب تعلقاتشون خیلی با ارزشه براشون، خیلی درونیه، خیلی نابه. عادت به چای ایرانی جزء تعلقات ناب محسوب میشه یا نه؟ آره دقیقاً اینا هست. اینا رو هم باید در نظر بگیریم و حواسمون به اینم باشه. ولی مثلا حالا چای گفتم اینجوریه که ممکنه اولش فکر کنید که وای من بدون اون نمیتونم، بعد از اون دیگه اصلا یادش نمیفتی مثلا. یعنی اینقدر ما محیط آداپته میشی که اصلا دیگه در واقع میدونی خودتون رو نباید اسیر یه سری چیزا بکنید. یه سری چیزا واقعا ما فکر میکنیم که برامون خیلی چیز جایگزین نداریم. نه اینجوری نیست واقعا. حتی اصلا نیاز به جایگزین هم شاید نداشته خیلی چیزا. آره واقعا. یعنی اصلا آداپته میشه آدم همیشه با همه شرایط. واقعا به نظر من اسیر نکردن خودمون برای یه سری چیزایی که خیلی مهم نیستن خیلی خیلی به آسایش و آرامش ما کمک میکنه. خب تجربه هفتم، تجربه آخر توی این ویدیو. قبلش بگم حتما تجربیاتتون رو با ما به اشتراک بذارید، بهمون بگید که اگر مهاجرت کردید چجوری بوده، با چه چالش‌هایی مواجه شدید که دوست دارید بقیه هم بدونن که هم ما هم بقیه ازش استفاده بکنن. همین که اگر قصد مهاجرت دارید، چیزهای جدیدی رو یاد گرفتید، حتما با ما در میون بذارید. ما همیشه گفتیم دیگه ما اینجاییم که از همدیگه یاد بگیریم. حالا ما یه چیزی میگیم به شما، شما یه چیزی به ما میگید و با همدیگه پیش میریم. حالا به هر حال مورد هفتم، تجربه هفتم، هر چیزی رو نخرید چون خونه خالیه. این مورد توی هر نوع مهاجرتی میتونه اتفاق بیفته. یعنی از این محله به یه محله دیگه اگه میخواید اسباب کشی کنید، این خطر افتادن در دام خریدهای بیمورد و سرسام‌آور و سلسله بار به شدت تهدید میکنه هر موجود زنده‌ای رو. آره این یه موردیه که واقعا باید حواسمون باشه، به لحاظ اینکه خیلی ها میدونیم که خرید درمانی میکنن، مخصوصا برای اون عده افتادن توی چنین شرایط عجیب غریب و جدید و استرس‌زا و عصبی کننده و تحریک کننده به لحاظ روانی و توی چنین شرایط‌هایی که قرار میگیرن ممکنه که اسیر خرید کردن بشن برای درمان اینجور مسائل. و توی چنین شرایطی به شدت محتمل این اتفاق. یه خونه خالی جدید نو، خیلی از وسایلامون رو احتمالاً دور انداختیم، خیلی چیزا رو با خودمون نیاوردیم، یه فضای خیلی بازه و خطر پر کردن اونجا به شدت تهدید داره میکنه ما رو. مواظب باشید که هر چیزی رو نخرید. یه میز بخرم، یه صندلی بخرم، کاناپه بخرم، فلان بخرم، بیسار بخرم، اینا رو میخرید، این دکور رو بخرم، اون دکور رو بخرم، اون تزیینی رو بخرم، اینو بخرم، اونو بخرم، چون هم به لحاظ هزینه‌ای هم به لحاظ روانی بعدن قرار اذیتتون بکنه. یه سری وسایل اضافه قرار دور و براتون باشن که چرا اینا رو خریدید؟ به خاطر اینکه یه دورانی خیلی استرس داشتید، برای اینکه آروم کنید خودتون رو، مثلا بعد از یه روز سخت کاری رفتید مثلا توی فروشگاه مورد علاقتون کلی خرید انجام دادید، کلی چیزای خرید و فروش خریدید، خودتون رو آروم کردید مثلا. خب بعدن اینا قراره که وبال گردنتون بشن، بعدن قراره اینا بمونن رو سرتون. حالا میخواید از این خونه برید به یه خونه دیگه توی اون کشوری که حالا مهاجرت کردید، اگر اجاره مثلا گرفتید خونه رو، حالا همه اونا رو باید با خودتون هی درگیر این موضوع قرار باشید.
به نظر من هر مهاجرتی، هر نقل مکانی، هر اسباب کشی حتی، انگار یه فرصتیه برای نو شدنه. خب قطعا همینجوریه، الان غیب گفتم. قطعا همینجوریه، ولی این نو شدنه، حالا منظور من یه چیز دیگه است. ما از دیدگاه مینیمالیستی نگاه می‌کنیم. آره نو شدن به لحاظ اینه که الان یهو با یه جایی مواجه شدی که خلوت و فضای باز داری و چقدر خوب چه فرصت خوبی. کسایی که میخوان خونه‌شون رو پاکسازی کنن آرزوشونه که به اون نقطه برسن، به اون نقطه‌ای که الان مثلا اون شخص مهاجرت کرده یا اسباب کشی کرده یا جابجا شده، نقل مکان کرده هست. فرصت انتخاب آگاهانه. یه سری چیزای جدید الان میتونی بگیری، چیزایی که خودت انتخاب میکنی، لازمشون داری و کلی جا داری، چیدمان آزادانه تری میتونی داشته باشی و این یه فرصته به نظر من توی، حالا جدا از بحث مهاجرت حتی اینم حواستون باشه. ولی خب از دید مهاجرتی خب مربوط میشه به مسائل عصبی و اینا، ممکنه که ما بخوایم عصبی خرید بکنیم، اینو حتما حواستون باشه. و فضا هم گفتم داریم دیگه، قشنگ میتونیم خالی کنیم خودمون رو به لحاظ روانی. مواظب تله‌های خرید باشید، تله‌های تخفیفی باشید، چون که تخفیف‌ها واقعاً یکی از تله‌هایی هستن که ممکنه جلوی پای هر کسی باشن. اینا هم هست، ولی بعد مدت میبینید واقعا ارزششون از دست میدن. البته که میتونید از شیوه‌های که ما گفتیم توی ویدیوهامون پاکسازی انجام بدید، این کارو میتونید بکنید، اما خب وقتی این فرصت دارید چرا از قبل بدونید و این کارو انجام بدید؟ میدونید ما یه راه حل داریم برای این داستان که بتونید دوباره خوب مواجه بشید با این قضیه، یعنی راحت مواجه بشید با این قضیه و بدونید که چه چیزایی رو میتونید بخرید، چه چیزایی رو بهتره بخرید، چه چیزایی رو اصلا لازم نیست بخرید. مثل همیشه یه کاغذ برمی‌دارید. این یه شیوه مینیمالیستیه برای اینکه بدونید چه وسایلی واقعا لازمتونه، چه وسایلی اصلا لازمتون نیست و با چه وسایلی اصلا نمیتونید بدون اونا زندگی کنید، که مهمش اصلا همینه. یه کاغذ میذارید جلوتون و لیست وسایل و اشیایی که بدون اونا اصلا نمیتونید زندگی کنید، یعنی یک هفته نمیتونید. این لیست رو میدید به معنای واقعی کلمه نمیتونید، یعنی بقاتون دچار مشکل میشه، اینجوری بگم. اون لیست رو مینویسید. این لیست به شما کمک میکنه که متوجه بشید که چه چیزایی واقعاً باید وجود داشته باشن توی زندگیتون و چه چیزایی دیگه فقط صرفاً روی تزییناتن، صرفاً روی چیزای دیگه. امیدواریم و آرزو داریم که دنیایی رو ببینیم بالاخره که توش بتونیم آزادانه درباره یه جایی که میخوایم توش زندگی کنیم تصمیم بگیریم. به خودتون ساده بگیرید. امیدواریم که اگه همچین تجربه‌ای رو میخواید انجام بدید به ساده ترین شکل براتون مهیا بشه. دوستتون داریم، مراقب خودتون باشید. خداحافظ.